نام استاد انوار در ذهن هر اهل فضل و اهل کتابی با سری عناوینی که هر کدامشون برای یک استادی کافی است تداعی می شود. همنشینی با استاد انوار به کلاس درس شیرینی میمونه. علوم اسلامی به کمال، در عین حال یک آدم بسیار مدرن. ایشون در شمران اونورا بود. کتابخانه ملی هم ساختمان قدیمش که میدونید توی میدون توپخانه قدیم بود. خب ایشون پیاده میامد این راه رو. فهرست‌نگار نسخ خطی و استاد یگانه شناسایی نسخ خطی حداقل در طول 6 دهه تا به امروز. اسمم سید عبدالله انواره. در 1303 شمسی در خیابان سعدی، اون موقع میگفتن ثنی‌الدوله، حالا میگم سعدی، در اونجا تولد پیدا کردم و بعد از اونم در همونجا دوران بچگیمو گذروندم تا بعد از اینکه در حدود 33-4 سال در تهران منزلم بود. بعد از اون از خانه پدری اومدم بیرون و در شمیران زندگی شروع کردم. من در یه خانواده سیاسی و مذهبی به دنیا اومدم. پدر من قبل از مشروطیت یکی از مجتهد و در این حال فیلسوف بود، یعنی بهترین با یه واسطه در فلسفه شاگرد حاج ملا هادی سبزواری بود و در فقه و اصول هم با یه واسطه شاگرد شیخ مرتضی انصاری. در تهران شاگرد میرحسن آشتیانی بود که ایشون شاگرد شیخ مرتضی انصاری بودن. در شیراز هم شاگرد، در فارس بدون اونجا آمده چون اصل ما از فارس، در فارس آمده بود. در اونجا شاگرد حکیم عباس داراوی بود که اون شاگرد حاج ملا هادی سبزواری بود و در این دوسته بسیار خوب کار کرده بود. شفای طبیعیات و الهیات رو پیش میرحسن کرمانشاهی که جانشین جلوه بود تمام شد. بعد فلسفه متعالی همین فلسفه مولا صدرا هم پیش ابراهیم اشکوری معروف، آمیزشم رشدی، اونا همه این چیزی که امشب ما هم درس میدیم فصوص الحکم و خیلی خوب و دائما هم کتاب میخونم. خیلی بود هم. بعد که شد اینها وقتی که میرحسن آشتیانی مرد، اینا شاگرد آمیزابوطالب زنجانی شدن، یکی از فیلسوفای اصولیین معروف بود و این خیلی با زبان عربی مصری بود، مجلات مصری هم میخوند. بعد شروع میکرد برای اینا صحبت کردن درباره آزادی. میگفت ما هم جوان بودیم چنون تحت تاثیر آزادی و اینا قرار گرفتیم تیوی هر شد. وقتی اومد جزو مشهور چیز شد دیگه، از مبلغین مشهور بود که تاریخ چیز هست دیگه استاد، تاریخ کسروی اسمش هست. 90 روز زندان باقرشاه بود که اگر برات بگم کسی ماتت میبره. 90 روز اینا 5 نفر بودن، یه زنجیر بود، 5 تا حلقه داشت، گردن اینا بسته بودن. میگفتش که حالا سر حلقه ما یحیی میرزا پدر این ایرج اسکندری بود. ایرج اسکندری این گفت خیلی فاضل بود، برادر سالم میرزا، ولی چیز بود، طبیعی بود، اصلا اعتقاد نداشت. میگفت ما واسه نماز بخونیم. میگفت این یکم تو قاضی ارداغی بغل پدر من بود که اونو اونجا سم دادن و کشتنش. بعد میگفت ما نماز بخونیم اون میشه زنجیر اجازه میداد، ما گردن چیز میشد نماز بخونیم. گفت چیز شد توالت که میخواستن برن 5 نفرشون اینطوری جمع میشدن تا زنجیر اجازه میداد
که یکیشون قضای حاجت کنه و این زندانش به مراتب از اوین بدتر بود. بعد از اون وقت اینا رو محاکمه کردن. پدر من میگفت وقتی منو با زنجیر بردن معید دوله که بعدها من دید گفت وقتی تو رو با زنجیر بردن یاد مجلس یزید افتادی. بعد معید دوله گفت چرا با زنجیر بردی؟ گفت والا من اون حاجب دوله گفت حاجب دوله گفت والا من گناه ندارم، امیر بهادر خیلی با ایشون چیزی. گفت حالا اینو بازش کنید. بعد اونجا بود پدر من دفاع کرد، گفتن که چرا تو مشروطه طلب شدی؟ گفت من تابع آخوند مولا محمد کاظم خراسانی و اونها بودم و مجبور بودم که تبعیت بکنم. هر کسی هم که مسلمونه ایتی. بعد اینا از تهران چیزش کردن، تبعید کردن به 10 روز بعد به خارج از تهران. بعد ایشون گفت یه طلبی داشتم رفتم در تونکابون. همون موقع محمد ولی خان سپهدار که بعد شد سپهسالار، ایشون هم اومده بود ضد محمد علی شاه در تونکابون ایشون رو دعوت کرد و ایشون رفت پیش اونجا و گروهی رو تشکیل دادن برای حمله به تهران و ایشون در جنگ حمله به تهران با ایشون همکاری کرد و تهران رو فتح کردن. یعنی مشروط طلبها اونطوری که دیگه مشروطیت شد و دیگه همه کاره مشروطه شد. در 7 دوره وکیل مجلس شد. بعدم دیگه به اواخر عمرش هم یکی 7-10 سال بعدم فوت کردن. و ایشون بعد از اون که از شیراز اومد تهران در مؤسسه سپهسالار اونجا بود، هم مدرس بود هم این دروسش، یه اتاقش هم هست اولش اینا این بود. اینها یک گروه بودن طلبه های غیر مازندرانی. طلبه های مازندرانی طرفدار شیخ فضلالله بودن، ایشون با اونا دیگه مخالف اونا بود. اینا به به شیخ فضلالله بر علیه پدر ما قیام کردن. شیخ فضلالله مثل این که نظر خوشی نداشت با پدر من، ولی پدر من بزرگترین خدمت بهش کرد. بعد از اون گفت من با مرحوم حاج آقا محسن عراقی فرستاد و منو زندگی چیزی کرد و بچه‌هاشو درس می‌دادم اینا. منو با اون رفتیم منزل شیخ فضلالله. بعد حاج آقا محسن عراقی من قهوه خوردم گفت اون سور مهره می‌گیره من بخورم، تای استکان منو خورد. بعد گفت من گناهی نداشتم، مشروطیت برای میشد دیدم که طلبه ها من بخوردم، ولی با این وجود وقتی شیخ فضلالله رو باید دار کردن پدر من میگفت من اون روز اصلا نمیدونستم چی بوده، اومده بودم اصلا میخواستم نباشم. بعد گفت یهو دیدم یه کسی اومدم از چه سپهسالار دیدم یکی با موزر گذاشت، یعنی تو خاطراتش از چاپ میشه 1000 صفحه است، واقعا خیلی تاریخ قشنگه. گفت منو تو گذاشت تو دروچه سوار کرد گفت باید بریم. اومدیم گفت وسط خیابون امیرکبیر خیابون چراغ‌برق دیدم یکی بالا. گفت وقتی رفتم شیخ، البته شیخ مرده بود، رفتم گفت یفرم اونجا واسطه بود و گفت ما شروع کردیم بر پدر سیاست لعنت، اون کسایی که این جنایت کردن الان تو سفارت روسن، این مرد مقدس چرا رفت؟ گفت بعد از این هم تموم شد چیز اومد به من گفت تو داری خوب تو طرفداری از رفیقت بالای من ور کردی. گفتم نه خب این چه جنایتی است که کردی اینو، با چه فضل دشمنی نداره، جان یه همچین خدمتی هم کرد. من در ابتداییمون در مدرسه 1310 مدرسه سیروس، این ابتدای تنها نبود، سیکل اولم داشت، همونجاست که الان چیز بعداً اونجا شد مدرسه چیز دخترانه، دانشسرای دخترانه. اولین اون موقع که ما اونجا بودیم ساختمون قدیمیه اونجا رو اجاره کرده بودن. 2 سال ما اونجا بودیم که دوره متوسطه ازش جدا شد. اون مدرسه هم اسمش تبدیل شد به امیر معزی. اونجا رفتم من 6 ابتدایی رو 1316 شاید اول تهران شدم. بعد رفتم سال اول متوسطه رفتم من کالج امریکایی البرز، اونجا 1316 وارد شدم. 1320 یعنی همون 6 ساله رو اونجا خوندم، ولی 2 تا دیپلم داشتم. تابستون پنجم که امتحان دادیم، پنجم متوسطه که امتحان دادیم، در پاییزش 6م ادبی رو گرفتم. پدر من خیلی سخت مواظب بود که ما خوب تحصیل بکنیم. من به موازات
درس همون دوره ابتدایی به موازات دروس رسمی در منزل دروس آخوندی رو شروع کردم، یعنی حوزوی رو به قول و برای این جهت مثلا در حوزه یک کتاب اولشون جامع المقدماتش، این 14 کتابه، اونا 3 تاشون میخونم، من بازارم که هر 14 تا رو خوندم. یعنی و حتی ما رسیدیم به صمدیه، به من گفت نمیخواد صمدیه رو بخونی، اول باید شرح قطر مال زمخشری رو بخونی، بعد صمدیه. بعد از اون خوندم. بعد اومدم متوسطه، اونجا مدرسه امریکایی بود، اصلا ما تمام دروسمون به انگلیسی بود، هنوز امریکایی ها رو از البرز نرفته بود. صبح 3 ساعت درس داشتیم، 2 ساعت بعد از ظهر فارغ. 3 ساعت درس همش به انگلیسی بود، این فیزیک، شیمی، متون انگلیسی، جبر، اینا همه دروس به انگلیسی بود. اون 2 ساعته بعد از ظهرش رو که میشد 10 ساعت، یعنی 4 ساعت فارسی میخوندیم، اتفاقا چه فارسی خوبی هم اونجا خوندیم ما. 3 ساعت هم عربی بود، 2 ساعت هم عربی بود، 2 ساعت هم تاریخ ایران بود. ولی بقیه تمام دروس میخونیم تا این کلاس 5 بودیم که امریکایی ها رفتن. بعد کنکور حقوق شرکت کردم، قبول شدم، رفتم مدرسه حقوق، ولی ریاضی رو پدرم تاکید کرد که علوم عقلی رو کسی نمیذاره عقب این علوم اعتباری بره. ناچار 6 ریاضی رو اونجا گرفتم. سال بعدش دانشسرای عالی ریاضیات محض رو گرفتم و در ضمن حقوق. در سال 24 مدرسه حقوق تموم کردم. سال 25 یا 26 بود که ریاضی رو تموم کردم. اولا اون موقعی که ما کنکور دادیم حقوق، هیچ دانشگاه کنکور نداشت، چون اینقدر فارغ التحصیل متوسطه کم بود که غالبا دانشکده ها میگرفتن. فقط حقوق بود. علت هم این بود که حقوق از 3-4 سورس، از 4 منبع، یکی الهیات میتونست حقوق شرکت کنه، یکی مذهبی ها میتونستن حقوق شرکت کنن. ما 1000 نفر بودیم، 30 نفر گرفتن. اونجا کنکورش این چیزا نبود. به 3 زبون، انگلیسی، عربی و فارسی، یک انشا، یک دیکته، هر 3 تاشون داشتن و اینا جمع کردن نمره‌مو. چون بر من راحت هم بود، تو انگلیسیش آسون بود برام، هم نوشتنش هم این عربیش هم که دیگه کاملا راحت بود، فارسیش هم امتحان کنکورش قبول شدم. اون موقع بهترین اساتید ایران بودن و کسانی بودن که خیلی هم در حکومت دکتر مصدق قالبشون وزرای دکتر مصدق شدن. اساتید درجه 1 داشتیم. ما مثلا معلم حقوق مدنیمون یکیش دکتر امیده که این دکتر امید وقتی که از تهران رفت مجتهد بود، یعنی از محصلینی بود که رضا شاه فرستاد به فرنگستون، هم در چیز حقوق درجه، هم در فقه و اصول درجه داشت، هم در فلسفه، و در اونجا هم 2 تا دکترا داشت. یکی دکترای ترویان در فرانسه گرفت، یکی راجع به حقوق گرفته بود. این اصلا کتاباش اگر اون پیدا بشه به قدری عالمانه بود. اساتید بسیار خوبی هم داشتیم و اون موقع هم سخت می‌گرفتن. 30 نفر بودیم، فشار 30 نفر وارد شدیم که برای قضاییش 20 نفر بودن، 10 نفرشون رفتن اقتصاد و سیاسی. استادمون دکتر شایگان بود، صدری شایگان که وزیر مصدق هم شد. عرض حضور شما این دکتر معظمی، عبدالله خان معظمی بهمون درس میداد. عرض حضور شما پور همایون بود، اقتصاددان خوب بود که وزیر چیز شد، بعد از کودتا وزیر امور شد. آدمای بسیار باهوش و خیلی سختگیر بودن، خیلی سختگیر بودن. یکیش مثلا دکتر هدایتی بود، به قدری سخت میگرفت که رو هم رفته مدرسه حقوق، ولی الان شدم خیلی از اون دروس رو حذف کردن. دقت میکنه خیلی مطالبش رو حذف کردن. من لیسانسمو 24 گرفتم. 2 سال اول حقوق خوندم، سال دوم ریاضی. این 2 تا رو مماس با هم میخوندم. ولی من سال سوم حقوق که رسیدم، سال دوم ریاضی بودم، تو ریاضی رو خیلی بود علاقه میخوندم. بعد از اون
اون موقع مشمول شدم، یعنی 20 ساله شدم. هم دانشکده حقوق بر من تقاضای معافی چیز کرده بود، هم این دانشکده ریاضی. این دوتا مماس شد، اونا فهمیدن. اون وقت اون موقع هم دانشگاه به وسیله دکتر مصدق دوره 14 بود مستقل شده بود. رئیسش آقای دکتر سیاسی بود که واقعا من بهش ارادت دارم. دکتر سیاسی بسیار آدم جدی، علاقه‌مند. این وقتی که 3 تا دانشجو رو کشتن، یادتون میاد که این علنا رفت تو اون موقع کودتا 28 مرداد هم شده بود، رفت تو هیئت مدیران که به چه مناسبت اینا رو کشتین، من به دنیا اعلام میکنم. وزیر جنگ گفت نه آقا اینا بچهای خلاف شدن. گفت بچه شما اصلا حق نداشتین بیارین تو اینجا. بعد رفت به حسین علا چیز بود، وزیر دربار بود، وادار کرد اونا رفتن از پدر مادر اینا تا موقعی هم که اونجا. بعدم شاه بعد از کودتا 11 استاد رو بیرون، شاه گفته بود از دانشگاه برن بیرون. این گفت بود دست من ببرین من چیز نمی‌کنم. وقت ناچار یه قانون از مجلس گذروندن که رئیس دانشگاه رو باید مجلس معرفی کنه. اونام دکتر اقبال رو معرفی کردن که اون 11 استاد که یکیش هم مهندس بازرگان و اینا بود که من باشون آشنا بودم. خیلی این بازرگان بودن که اصلا بازرگان گفت بود احتیاج نداره، این شرکت کشت و دام درست کرد و کار اینا رو انجام میداد. رئیسش آقای دکتر سیاسی بود، بعدم معاونش هم یه دکتر شیبانی بود، شاید بشناسیش. این به قدری سختگیر بود، این منو خواست گفت چرا 2 تا دانشکده خوندی؟ گفتم خب شما از اینکه به من تبلیغ کنیم. گفت نه خیر، این از اول جوونیت کار خطا کرده. گفتم نه اینا. بعد از اون گفت که برو فکر کن یکیشو یا انتخاب کن یا بیرون کنم. من آمدم دکتر حشرودی رو شاید شنیده باشی، دکتر خیلی به من علاقه داشت. بهش گفتم به دکتر، گفت تو که الان 3 ماه مونده حقوق تو بگیری، برو حقوق تو بگیر و سال دیگه بیا ما چیز میکنیم، چون اونجا هم شاید خوبی بودن، اقدام میکنیم که میکنیم. من حقوقمو گرفتم. اون وقت اون سال دوم 2 مرتبه گذروندم. شهریور باز مخالفت میکردم، بعد اونا گفتن آقای دیگه الان که دیگه مزاحم نیست. و دانشگاه هم شاگرد 5 نفر بودیم ریاضی خوندیم. اصلا پدر ما رو در می آوردن، اصلا با مطالعه میکنم با الان میبینم واقعا مشکل بود. مثلا فرانسه رو اونجا یاد گرفتم چون دیدم ما هیچ کتاب خارجی نداشتیم، کتاب فارسی که اصلا ریاضیات عالی نداشت. بعد حشرودی خدا بیامرزتش من گفت ناچاری فرانسه بخونی. اون موقع فرانسه کمبتان، فرانسه جنگ، زمان جنگ بود، جنگ دوم. دانشگاه که تأسیس شد 3 شعبه داشت، یکی پزشکی بود با تمام شعبش، یکی دانشکده فنی بود با تمام شعبش، یکی هم حقوق. اینا برای اینکه کارمند یعنی علوم چی کنن. دانشگاه رو ساخته شده بود برای تربیت معلم و اونجا رو میزد از سرخان حکمت درست کرده بود. اساتیدی که ما اونجا داشتیم تمامشون دکتر عطا بودن، یعنی کسایی بودن که رضا شاه فرستاده بود فرنگستون اومده بودن و اینا هم سختگیر. 5 نفر بیشتر مثلا ما نبودیم برای ریاضی. دکتر مصدق دوره 14 اومد استقلال دانشگاه رو مطرح کرد، بعد استقلال دانشگاه رو گرفت و حتی خودش هم اومد دانشکده حقوق، من یادم میاد. بعد به دکتر اومد دانشکده حقوق، بعد گفتش که امیدوارم که این کار که بشه ما این دانشگاه با نهایت چیز بشه. بعد دکتر معظمیش گفت آقای دکتر خاله که تشریف آوردین یک کمک هم بکنید. گفت نوشت به مجلس که حقوق من تمام تحت اختیار اون کتابخونه دانشکده حقوق به وسیله ما 300 تومن حقوق وکلا بود، می آمد اونجا و چیز کرد، تمام کتابخونه اینو درست کرد. من دروس آخوندی رو تمام خوندم، الان بهت نشون میدم که تمام دروس آخوندی که من خوندم خود آخوندام نمیخونن. من سیوطی رو تا آخرش خوندم در حالی که آخونده تا وسط میخونن. بعد از اون پدرم میگفت نه شرح جامی رو بخون، تمامش رو خوندم. بعد شرح رضی خوندم. اینا اینجا این 2 جلده. اینا کتاب آسونی نیست ها، مقام خلیفی بود، اونم خوندم. بعد از اون همه میگفتن که اونا همه چیز خودم بود. بعد از اون گفتن که باید تو یه معلم قدیم هم دیده باشی. در همین موقع یه برقعی بود، طلبه‌ای بود، آشنا بود. این با قومی ها هم آشنا بود.
گفت آقای مطهری تازگی ازدواج، گفت یه طلبه‌ای بوده بسیار، راستم میگفت تا قوم که بود تمام دروس آخوندی رو خوب خونده بود، بسیار آدم شریفی بود. متاسفانه بعد گفت ایشون تازه زن گرفته، ما 45 تومنی که قوم بهش میدن کافی نیست، میخواد بیاد تهران. گفتم من با 100 تومن بهش میدم. ما اومد اینجا 6 ماهه شهر منظومه حاج ملاده سبزواری خوندیم، کاری که 5 سال میکنن، اونم نمیخونم. بعد به مترجم گفتم آقا من میخونم هر جا که اشکالم، گفت بخون. اونو خوندم، یه مقدارم کفایه پیشش خوندم. خیلی چیز بود دیگه. و خود مترجم در تهران جا پیدا کرد که بعدها دیگه تو دستگاه و انصافا حالا که شما من بدون اینکه چیز کنم، بسیار آدم معتقدی بود، بسیار هیچ ربطی به کسای دیگه نداشت. و این اگر واقعا در انقلاب ایران میموند، عین در پاکی و چیزش عین عاشق حسین علی منتظری بود. منتهای اون خیلی چیزتر بود. منتظری خود در چیزاش آدم سختگیری بود و این بسیار آدم سختگیری بود، بسیار مذهبی شدیدی هم بود، خیلی خوب بود. متاسفانه این یک سانحه بدی هم بگم، من اون موقع دروازه شمرون بودم، داشتم میامدم خونه، یا دیدم که جنازه رو دارن برن بیمارستان طرفه، منم عقبشون رفتم، گفتم کی بوده؟ اون هم اوایل انقلاب بوده که بعد از اون دیدم قیافه تیر خورده به قدری هنوز تو ذهن من هستش که بردن. البته کشته شده بود دیگه، چون اون همون جلوی چیز تو همون خیابون دروازه شمرون تو جلوی خونه چیز کشته شده بود، همین دوره.